بکنین داره میاد یه صدایی از مدینه، چشماتونو باز بکنین شاید یه چیزی ببینه. فقط میخوام با این گریه کنم. گوش بکنین داره میاد یه صدایی از مدینه، چشماتونو باز بکنین شاید یه چیزی ببینه. صدا میگه امت من پیغمبر شما منم. چی میگه؟ مهدی من تو غربته، از همتون گله داره. غریبم غریبم گوش بکنین داره میاد یه صدایی از مدینه، چشماتونو باز بکنین شاید یه چیزی ببینه. صدا میگه امت من پیغمبر شما منم. مهدی من تو غربته، از همتون گله داره. چرا دل عزیزمو خون میکنید مسلمونا؟ برا ظهور مهدیم چرا نمی کنید دعا؟ مهدی من غصه داره، عزیز من تو انتظار، منتظر دستور حق تا که بیاد با ذوالفقار. غریبم آقا حسینیا، غریبم آقا گوش بکنین داره میاد، گوش بکنین داره میاد. خوش به حالونی که گوش شلان این صدا رو میشنوه و جواب میده. گوش بکنین داره میاد یه صدایی از تو نجف، لباتونو ببندید و هرگز نباشه هیچ حق. صدا میگه من ولیم، شیر خدا من علیم. مهدی من غصه داره، از همتون ناراضیه. چرا عزیز دلمو، چرا عزیز دلمو با کاراتون رنجش میدید؟ آشیعه ها با شما ها مهدی رو هی عذاب میدید. مهدی من چاه نداره، دردامو به شاه میگفتم اما بذارم مهدی به کی درد دل کن. غریب آقا چرا عزیز دلمو با کاراتون رنجش میدین؟ آشیعه ها با شما ها مهدی رهی عذاب میدین. مهدی من چاه نداره،
که درد دل باهاش کنه. بین این همه سینه زنا مهدی من یار نداره. من چاه نداره که درد دل باهاش کنه. مهدی من یار نداره که اونو همراهش کنه. گوش بکنین داره میاد، گوش بکنین داره میاد. یه صدایی از مدینه، حواستون رو جمع کنین. صاحب اون صدا کیه؟ صدا میگه من فاطمه، دختر پیغمبرتون. خوب میدونید که ندارم رضایت از اعمالتون. ای وای فرزند من مثل خودم غریبه و وای بر شما. فرزند من مثل خودم غریبه و وای بر شما. اینطور میخواد که ما باشیم شفیعتون روز جزا. ای سینه زنا من عاشق فرزندم، مهدی هم عاشق منه. خدا نیامرز اونو که قلبشو سخت بزنه. من مادرم او پسرم، طاقت ندارم ببینم مهدی من قصه داره. الهی هیچ وقت نبینم. بکنین داره میاد، بکنین داره میاد. یه صدایی از تو بقی، چشماتونو باز بکنین، چشماتونو باز بکنین. غربت میباره از بقی. صدا میگه من حسنم، صدا میگه من حسنم، سید اهل جنتم. مسلمانات جواب بدید، از شما هم در حیرتم. تلخی زهر انتظار به کام مهدی نمونه. شیعه باید کاری کنه تا مهدی تنها نمونه. تلخ تر از زهریه که، تلخ تر از زهریه که جگر من کار میکن. تلخ تر از زهریه که جگر من را پاره کن. دست از دعا بر نداری، شاید خدا اشاره کرد. ای وای گوش بکنین داره میاد یه صدایی از کربلا. صدا میگه من حسین، عاشقا معشوق خدا. آی عاشقا چرا شدی از یاد عشقتون جدا؟ مهدی من منتقمه، خون من و مادرمه. هر روز نگاهشو دوخته بر پیرهن پاره من. صدای هم وقت ظهور به گوش مهدی نرسه، از خونی که از پیرنم میریزه و جاری میشه.
صدای حق برسه چی میشه؟ عزیز من میفهمه که لحظه موعود رسیده، با ذوالفقار و ذوالجلال میره به مکه مدینه. حسینی یا حسین بام دل که سرشار از خونه، چرا برای پسرش کسی دعا نمیخونه؟ گوش بکنین داره میاد، گوش بکنین داره میاد، یه صدایی از کربلا، دستاتونو پنهان کنین از شرم ساقی خدا. ساقی میگه عباس منم، ساقی تشنگان منم، غیرتتون کجا شما؟ استاد عاشقان منم، چرا عزیز مادرم تنهاست و یاری نداره؟ شیعه ها پس چی شد وفا؟ حال شما گریه داره. ندارم ولی چشام رو به سوی لطف خدا، تا عزیزم مهدی عزیز غربت و غم بشه جدا. گوش بکنین داره میاد صدایی از مشهدمون، گوش بکنین داره میاد صدایی از مشهدمون. ولی نعمت ماها آبروی ایرانی، صدا میگه رضا منم، غریب غربا منم، اما برای غربت مهدی خود گریه کنم، اما برای غربت الرحمن الرحیم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. خطاب به مولامون و صاحبمون حضرت بقیت الله ارواحنا فدا. ای سید ما، ای مولای ما، ما اونچه باید بکنیم انجام میدیم، اونچه باید گفت هم گفتیم و خواهیم گفت. من جان ناقابلی دارم، جسم ناقصی دارم، اندک آبرویی هم دارم که این را هم خود شما به ما دادید. همه اینها رو من کف دست گرفتم، در راه این انقلاب و در راه اسلام فدا خواهم کرد. اینها هم نثار شما باشه. سید ما، مولای ما، دعا کن برای ما. صاحب ما تویی، صاحب این کشور تویی، صاحب این انقلاب تویی، پشتیبان ما شما هستید.
ما این راه رو ادامه خواهیم داد، با قدرت هم ادامه خواهیم داد. در این راه ما رو با دعای خود، با حمایت خود، با توجه خود پشتیبانی بفرما. بسم الله الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره